قشنگ زیر برفا کنم بده بالا بکش. بله برو بچش. ارباب چیه رفیقی؟ خریا. یه یشمیان دیدم تو خیابون. نه اون 91 این مدلش بالاتر. آره بابا. اون اصلا دنده‌ای اومده کنه. نه اصلا 2 درم بود. یادمه 2 در این 14. من خودم 2 درشو بیشتر دوست داشتم. این سالم‌تر بود دیگه بابا گرفت. این رنگش خیلی خوشگله نه. تایم بود اینو گرفت قبل خدمت. من میدونم برگردم فروخته. الکی فاز برداشته پدر و مثلا. نظرم نمایشگاه نبرش چون اصلا نمایشگاه نبرم خونه چه باید بیام. یه برو که هم حرف بزن. برو شیلنگو برد و بیا. بدو خوش شد کفه. نگاه کن. گنجی یه دونه یشمی همینو گرفته. بابا این 3000 اون 2 در اون هست. صبر کن. این اصلا فرقی نداره که 2 در و این اتومات موتورشون یکیه دیگه. من دنده‌ایه. انقدر میدونم. بگی قشنگ میگی بغلش هم بگی. نه من به افسره میگم قبولت کنم. خوب داری آب میگیری. آره تو مافیای همدانی دیگه. وایسا. باحالیه نامستم. وانی یه دونه از اینا میگیرم. خدا گواهینامه رو بگیرم. بیا پایین سایه بازی در نیا. اوایلش کلی استرس داشتم. یه ذره رفت جلوتر گفتم بعد برم. میگم مرد میشه. حالا تاریخ رفتار من که شما 2 روز دیگه است. 2 روز یاد برم خودم آره. بعد آموزشیدم کجا افتاد؟ آموزشی افتاد پرندک سمت تهرانه. واسه برگردم بعد 2 سال کلی کار دارم. الان فقط نگران غذای اونجام دیگه. اصلا چیزی برای خوردن گیر نیاد. احتمالاً بیام ازت بندرینا بگیرم. هیچ ناراحت نباش. هر چه غذا قاطی خودم برات دم شما گرم. بنده سلام خانم. حال شما؟ من با سینا اومدیم پیش همون صبحونه بخوریم. بخور که یه 2 سال یا این چیزا گیرت نمیاد. دم گرم. با همین میری؟ آره بابا یه تا امشب نفروشدش. تا پرندک رو این نیست میام بهت سر میزنم. من فعلا گواهینامه تو بگی. نمیخواد برنامه بچینی برای بچه. آقا سینا میگم اگه بهت بر نمیخوره حواست باشه آینه رو خیلی نگاه نکنی. هم یکی دو بار کافیه. میگم بده من بشینم. نمیخواد بابا بذار تا اونجا حالا زنده برسیم. حواست هم باشه افتاده تو بوالی فقط نیم کلاج بریا. یه بعد از ظهر بعد امتحانه بریم با. بریم. فروساتش هم با ما. اوکی. اشغالی برای خودت. اسامی که میخونم بیان پرونده‌هاشون رو به من تحویل بدم. آقایون پارسا الماسی، آقای سینا الوندی، بفرمایید. سریع. آقای پرویز قندی، بفرمایید. بشینید آقا بشینید. میخواستم بگم من که بود میگفت من وقتی که بمیرم تو زود میری شوهر بکنی گفتم یه ازدواج نکنم هنوز هم که هنوز سر با اون رفتم 4 ماه اونجا نه چه خبره؟ گذشته بود یه نفر صدا منو میشنوی؟ آقا
پسر آقا پسر آقا این زنده است داره نفس میکشه زنگ بزن اورژانس آقا پسر جان نگاه نکن ماما نگاه نکن آقا پسر به پلیس هم زنگ بزن الو سرده پسر جان یه تصادف آقا پسر جاده سر برو الان اعصابش خورد میشه گوشیشو خاموش میکنه. آقا اگر من فردا صبح یه کاسه آش شلغم میگشتم نخوری به ماشینا. کمال ولش کن بیشور شارخ زنگ میزنم بابا. این حسین پسر جواد شیشه بره هست میگه جاده صد جاده صد چی؟ حسین بیا بیا ببینم. موبایل بیار بده ببینم. بیا خودت هم بیا بیا خود. جاده صد تصادف شده حسین هم فیلم گرفته حسین بیا نشان بده سلام شارخ. خاموش کرده موبایلو نگران نباش همین که اون موقع جواب داده معلومه که طوریش نشده خدا رو شکر که پتوروش کشیدن نکنه سینا رفیق مانی باشه. آخ قرار بود برم باغ. برو تندتر برو. من که نمیتونستم دیگه شمارشو دارم مامورا خودشان زنگ بزنم. نمیدارم به خدا. حالا تو همینطور دیگه گریه نکن معصوم. زودتر بلند شین بیاین. گوشی پسر شماست؟ بله. این آقا چطور تصادف کردن؟ کوبیدن به یه ماشین دیگه؟ نه سرعت ماشین زیاد بوده ماشین از کنترل خارج شده و همینجوری کله ملق زده رفته کنار جاده شیوای پسرتنه که میگشتم دنبال موبایل یه تو جیبش بود پسر من که سیگار نمیکشه یه چیزی هم توش هست این چیه؟ علف علفه؟ آره علف زمینه مدرک بشه بعد جوری میشه مطمئنی تو جیب پسر من بود؟ سلام ببخشید تصادف جاده‌ای
سلامت آقا سلامت باشی. چی شده؟ خدای نکرده برای بچه ها که اتفاق نیفتاده. سینا طوری شده؟ او اتاق منه. مانی چی؟ مانی کجاست؟ احمد مانی کجاست؟ افشار کجا رفتی تو؟ رفتم داروهای سینا رو خونه بیارم. سینا که دیگه از اینا نمیخوره. دکترش میخواست بریم داروهاش چه وقتش نیست سرطان داشته. احمد بیا برو ببین زن دیغ کرد چرا جنازه رو تحویل نمیدن. میگم احمد بهتر نیست ببریمش تهران. علی آقا. سلام آقای الوندی. سلام، حالت خوبه؟ ممنون مرسی. رفتم یه سر به سینا زدم. بیهوشه اما وضعیتش بهتر. دیگه همه زحمت‌های ما گردن شماست دیگه. نه خواهش میکنم چه زحمتی. شما گردن ما خیلی حق داریم. علی جان نمیدونی این جنازه رو چرا بردن کالبد کافی؟ برای تشخیص مواد و اینجور چیزا. یعنی از سینای ما میگیرن؟ حتما تا الان گرفتم. کی آخه؟ یه خبر نباید به ما بدن؟ معمولا همون سر صحنه که مأمور زنگ میزنه به قاضی کشیک، قاضی دستورش رو تلفنی میده. مگه سینا هنوزم شیمی درمانی میکنه؟ نه چطور؟ دستیار ماهاشو از ته زده بود. کی؟ سینای ما؟ آره هم سینا همین بنده خدا که فوت کرده جفتشون ماهاشون از ته زده بودن. نمیدونم والا. چی بگم؟ احمد کی آمدی؟ اینجا چیکار میکنی؟ آمدم دنبال لباسیا. تو اتاق سینا؟ بله. شما؟ کجا بیام؟
جناب سربان من 50 سالمه. الان 20 ساله که ماشین دارم. توی 20 سال یه بار ندیدم پسر من پشت فرمان ماشین من یا پشت فرمان ماشین رفیقاش بشینه رانندگی کنه. حالا یه جوانی تصادف کرده. شما زنگ زدین ما رو از سر خاک کشاندی اینجا که پسر خودت راننده همون ماشین بوده. آقا بچه من اصلا گواهینامه نداره. خب دیگه بدتر. آقا من رو اصل این قضیه حرف دارم، شما میگی دیگه بدتر؟ ببینید هر دو سرنشین از ماشین پرت شدن بیرون. این یعنی که کمربندم نبسته بودن. گزارش پلیس راه با توجه به صحنه تصادف به این نتیجه رسیدی که پسر شما راننده بوده. حالا شما ندیدین تا حالا پسرتون رانندگی کنه یا که گواهینامه نداره، این که دلیل نمیشه که. آقا من اصلا نمیفهمم. اگه هر دو تایشون پرت شدن از ماشین بیرون، شما چطور تشخیص دادی پسر من راننده بوده؟ دیگه تشخیصش دست من و شما نیست که. نه من میتونم تشخیص بدم نه شما. کار کارشناسه. بعدش هم خدا رو شکر پسرتون که زنده است. برید ازش بپرسین چرا بدون گواهینامه پشت ماشین نشسته. چشم من ازش میپرسم. ولی گفت من راننده نبودم چی؟ اونم مسیر خودشو داره. تقاضای بررسی مجدد میدید. کروکی صحنه هم که موجوده. اما شما که ماشاءالله معلمید، تحصیل کرده هستید. میدونید شهادت مجرم ملاک نمیشه. آقا مجرم چیه؟ مگه پسر من مجرمه؟ بله آقا مجرمه. بدون گواهینامه با سرعت غیر مجاز رانندگی کرده. یک نفر کشته شده آقا. جوان مردم مرده. البته یه مورد دیگه هم بود که میخواستم شما در جریان باشید. سر صحنه تصادف یک مقداری پول پیدا شده که توسط مامورای ما و مردم جمع‌آوری شده. من میخواستم از صاحب ماشین بپرسم، اما اونا درگیر مراسم بودن. شما از این پولا خبر دارین؟ پسرتون پولی چیزی همراهش بوده یا نه؟ نه والا. یعنی نمیدونم. خیلی عذر میخوام. یه آقای پلیسی بودن پاسکا آماده بود دنبال پرونده تصادف اشاره نمیدید. همین الان از در رفتن. جناب سربان! جناب سربان! جناب سربان! جناب سربان! آی سفتری! چی شد آیل بندی؟ این نتیجه آزمایش پسرم. تازه گرفتم. دارم میبرم پاسکا. میشه یه نگاهی بهش بندازی؟ فوقش مثبت باشه. نهایتا قاضی جریمه چیزی بنویسه. اصل مطلب اونی بود که دیروز نشانتان دادم. حالا پاسکا میام. یه کارشناس راهنمایی رانندگی میگفت مثل که پسر من پشت فرمان بوده. نه بابا. بدجوری شد که کارتان خیلی سخت شد. پس میشه لطف کنی ببینی نتیجهش چی بود؟ دیدم مثبته. و به خاطر همین سرعتشان انقدر زیاد بوده. درست میشه. هرچی باشه شما جزو معلمای خوبه ای شهری. دلت پاکه. آی سفتری. راستی میدانی پسرت هم به هوش آمده؟ نه نمیدانستم. سینا یه ریز داره سراغ مانی رو میگیره. میشه رفت آخه؟ دکترش آمده برای معاینه. خدا شکر نخواش هم آسیب ندیده. احمد جان اینو تنت کنی یه فهم مانی مرده دق میکنه. دکترش گفته بود شد بهش وارد نشه. که این مریضی دوباره حالا چیکار کنم؟ میتونم مانی رو براش زنده کنم؟ مانی مرده. چی بابا؟ مانی مرده بابا. مانی. نه مانی نمورده. کی گفته مانی مرده؟ پرستر من. از پرستر شنیدم. بابا تو کلی داره بیهوشی بزدن، کلی داره بیهسی زدن. کجا شنیدی آخه؟ مادرت که بهت گفت که عملش سنگین بوده بردنش تهران. دروغ میگی. من دروغ میگم به تو. سینا جان چی شد شما تصادف کردی؟ آقا به ماشینی که نزدین چی شد؟ سرعتت زیاد بود؟
لاستیکتان ترکی چی شد؟ نمیدونم. دیدی بدبخت شدم احمد آقا. سینا چطوره؟ سینا چطوره؟ خدا شکر به هوش آمده فعلا. خب الحمدلله الحمدلله. ولی دکترش گفته حالا ممکنه نخواهیش آسیب دیده باشه. دو سه روزی باید صبر کنیم ببینیم چی میگه. برم توی فاتحه بخونم. خوش آمدی. یا الله یا الله. ببخشید. سلام. سلام. چی شده داداش؟ بیا. داداش چی شده؟ فرزانه کجاست؟ داداش همسایه اینجا. خوش آمد. خوش آمد. سرفراز کرد. مادرشون بیا. چی شده؟ کجاست؟ از اولم میدانستم پسر من اینطور رانندگی نمیکنه. فرزانه مانی پشت فرمان نبوده. الان پاسکا بودم اونام گفتن. سینا پشت فرمان بوده. تازه گواهینامه هم نداشته. موادم زده بوده. اسمانی پشت فرمان نبوده. نه نبوده. سینا پشت فرمان بوده. کجاست سلام؟ کی کجاست؟ مانی معنی میگه پشت فرمان نبوده. کجاست سلام؟ پس برو بیارش. پس کجاست پسرم ها؟ 100 دفعه نگفتم تو این جاده تو این گنجام اینا مسابقه میدن ماشین نداری؟ 100 دفعه نگفتم پسرم ها. برو شارو بیارش. برو پسرم بیار. برو تا نیاوردیش نیار. برو اشکالش چشم دوش شد تا پسرمو نیاوردی. داداش باید چند شبی رو برو باغ. ما اینجا پیششیم نگران نباش. میبینی که حالش خوش نیست. میترسم تندی کنه احترام بینتون بریزه. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام. سلام آقا شاهد. خدا بهتون صبر. سلام. بفرمایید. بفرمایید. مرسی.
میایم مخرج رو میبریم این بر که یه منفی هم داره. بعد اینا رو میبریم این ور میشه جانم بفرمایید. الو x2 به علاوه x منهای 2 که مساویه با 0. بعد آقا این 2 تا ریشه داره. کجا؟ یکی از ریشه‌هاش که عمو جان ببخشید این ماشین پاژروی قرمزی که تو جاده 100 چپ کرده بود اینو کجا بردن؟ بردنش تو تای گاراژ و آخر گاراژ. دیشب خوابم نبردم آدم. حتما تو هم خوابت نبرده. برای همین صبح رفتم جای تصادف نگاه کردم. بعد آمدم پشت در این پارکینگ نشستم که بیام بالا سر این ماشین رو ببینم که مطمئن بشم پسری که من رانندگی یادش دادم محال اینطور رانندگی کنه. شارف به ظرفم تمام شه. ببین احمد آقا، اگه تو زندگیت با بچه‌های زیادی سر و کار داشتی، من همین یه مانی رو داشتم. برای همین طوری بارش آوردم که یه روز مجبور نباشم جنازه‌ش از یه همچین ماشینی بیرون بکشم. خودم رانندگی یادش دادم. خیلی چیزایی دیگه هم یادش دادم. بابا شارخ جان میدونم ناراحتی. هنوز که هیچی معلوم نیستی. دوتا هر دو هم ماشین پرت شدن بیرون. کارشناس برای خودش یه من نظر. چیکار به نظر کارشناس دارم؟ اگه همه کارشناسای دنیا بیان به من بگم پسر تو پشت فرمان این ماشین بوده، محال من باور کنم. پسر نشه تو بدون گواهینامه پشت فرمان بوده. میفهمی؟ خیلی بی‌انصافی به خدا. بابا اینا 10-12 سال با هم رفیق بودن. الان دیگه نیستن. پسر من زیر خاک خوابیده. پسر نشه تو زنده است. پسر منم که تو بیمارستانه بابا، به خدا حالت میفهمم. نمیفهمی آقا، نمیفهمی حال منه. نمیفهمی. پسرت باید تقاص پس بده. تقاصش میگیرم. باید تقاص پس بده. وقتی شیمی درمانی کردم اونا موهاشو زد که من تنها نباشم. شما برای همین روز تصادف موهات زدی که او تنها نباشه؟ تمام مدتی که تهران بستری بودم اومد پیشم. اگه مانی نبود من خوب نمیشدم بابا. بابا شما واقعا از روز تصادفی چی یادت نمیاد؟ اینو که نمیتونیم بهتون بدیم. به دردتون نمیخوره. تا زمانی که گواهینامه‌اش داده نشه شما فکر کنید که اصلا پسرتون گواهینامه نداره. قاضی هم ترتیب اثر نمیده. آخه جناب سرنگ اون روز که این یادم مونده چون هر سه نوبتش هم با هم دیگه اومدن. انقدر همین دوستش دلسوز بود. حواسم بود پشت سر ما حرکت میکرد. وقتی هم که قبول شد انقدر دوتایشون تو خیابون شادی کردن و بالا و پایین پریدن. سینا میدانه که مانی مرده. اگه بفهمه خودش پشت فرمان بوده، با این روحیه‌ای که پیدا کرده و این رفاقتی که بینشان بوده، این بچه دیگه آدم بشه. حالا مریضش هم که دیگه جای خود. من که هر جور حساب میکنم سینا راننده نبوده. از کجا اینقدر مطمئنی؟ بابا یه بچه ترسو بود. اصلا نمیتونست با این سرعت رانندگی کنه. خب همینطوری تشویقش کردی که اینجوری شد دیگه باز چی کار میکردم؟ چند بار بهت گفت ماشین بده باهاش تمرین کنم. منم که بهش گفتم آقا هر چند جلسه که میخوای برو کلاس رانندگی گواهینامه‌ای که گرفتی این سوئیچ تقدیم شما نگفتم؟ معلمی مثلا شما
با بچه‌های مردم سر کار داری. وقتی می‌بینی با درشم سوئیچ ماشین میده دستشون که بخوام برم باش. دارم. یکی میخواد بچه‌ش از 2 سالگی بگیره بغلش بشونه پشت فرمان، ما تا 7 سالگی بچه رو میشاندیم پشت تو کمربندم روش. تو هر کی یه جوریه دیگه. حالا این آقا سیناتان تا حالا سیگار دستش دیده بودی؟ سیگار؟ نمیدانم. یکی دو بار با بچه‌ها رفته بیرون، لباسش بو میداد، گفت بچه‌ها سیگار کشیدن، لباس منم بو گرفته. لابد با مانی کشیده دیگه. خب لباس به من میگفتی؟ چی میگفتم؟ خدا رو شکر که بچه‌مان زنده است. بابا میگه این فرزانه خانم کارش به دوا و درمون کشیده. به خدا من اگه جای او بودم دق میکرد. همون شب خودمو میکشتم. خیلی خوب. حالا چی میکشه این مادر؟ همین روز میترسیدم. میگن خودتو به فراموشی زدی. میگن خودت پشت فرمان بودی. بابای مانی میگه خودش رو بی تقصیر نشون بده. سینا جان مانی راستش رو بگو. تو مثل بچه مانی میمانی. کی پشت فرمان بود؟ میخوام بدانم. فرزانه خانم فقط یه نفر بود که من اسمشو نمیگم. استاد کریمی دستش هم به شکست. معلوم نشد چطوری تصادف کردم؟ نه هنوز چیزی یادش نمیاد.
قضیه شما جدی بود؟ تو و مانی قضیهتون جدی بود یا نه؟ چطور؟ همینجوری؟ در مورد آدم مرده همینجوری سوال نمیپرسن. چه چیزیه؟ بی‌طوری. استاد بیاد زیش نکنه باشه شما بیا ولی آب میره چیزی بده دستش دیگه چیزی نه. مرد حسابی رفتی وکیل گرفتی برا من؟ اینا با هم دیگه رفیق بودن، دشمنی که نداشتن. شما هر صحبت داری از این بعد به من بگی. بعد آقای شاهرخ خان، اصلا پسر من میتونست جای پسر تو باشه. اگه پسر من جای پسر تو بود اینقدر مرد بود که راستش بگه، نه اینکه خودشو بزنه به فراموشی. چیه فکری قاضی یه ما بهت مهلت داد دیگه خلاص شدی؟ خودشو بزنه به فراموشی چیه؟ سرش ضربه خورده همه چی یادش رفته. برو این حرفا رو بری بچه مدرسه یا بگو میخوای بری پسرت گواهی روانپزشکی بگیری که خلاصش کنی؟ ها؟ فیلم زیاد می‌بینی مثل که نه؟ واسه ببین گوش کن. یه وکیل که سهله، من 100 تا وکیلم میگیرم که ثابت کنم پسر تو مقصره. مقصر که هیچی، حکمشو میباس بگیرم. همچی میگی حکمشو بگیرم هر کی نداره فهم کنه پسر من قتل کرده. بله قتل کرده. مگه نکرده؟ همه دیدن که گواهی پزشکی قانونی آمد، پسر من هیچی مصرف نکرده. آخه آدم نشه باید پشت فرمان ماشین بشینه. خیلی بی‌انصافی. رفتی همه شهر پر کردی که سینا معتاده؟ کردم. از این بدترش هم میکنم. آقای شاهرخ خان، هر غلطی دلت میخواد بکن. خوبه؟ بیا اینجا دست بفهم. برو بالا. آقا وای نسون اونجا. برو بالا ببینم. برو آقا. بنده خدا با آدم عزادار که کل نمی‌کنم. اگر دستت پره که هیچی. اگر نمیدونی اونجوری با داده هوایی کاری بکنی یا رو رضایت بده. دستم پره؟ یعنی میتونی ثابت کنی که بچه‌ت مقصر نبوده؟ خود چطور میتونم ثابت کنم؟ دیگه شاهد. این وکیلا رو میبینی اینا فقط فکر می‌کنن که جیبشون پر کنن. به نظر من برو منشی قاضی صحبت کن. اگه نگفته وقت نداری و کسی صحبت کنی. آقا منشی دادگاه بهتر از 100 تا وکیل کمکت میکنه. رابیا. با خانومش صحبت کردی؟ آره. شماره‌شو از کی گرفته بودی؟ از یه نفری تو دادگاه. ماشین از این ور افتاده بود اون ور. جفتشان هم پرت شده بودن. وقتی ماشین که از شما جلو زد نفهمیدین که کی پشت فرمان بود؟ نه، اینقدر سرعتشان زیاد بود اصلا معلوم نبود کدامشان راننده است. اما او که طرف ما بود. کدام طرف؟ کنار راننده؟ ها. او موهاشو زده بود، کچل بود. این راننده رو ندیدم. خادی همون روز تصادف هر دو سراشون زدن. خدا بیامرز می‌خواست بره سربازی، پسر منم به خاطر کلش تراشید. حالا شما این عکس نگاه کنید. ضرر نداره. ببین. چایتان سرد نشه؟ نه. اصلا صورتش هم معلوم نبود. راننده رو ندیدم. فقط او که طرف ما بود کچل بود. عرض کردم خدمتتان چیزی که به دردتان بخوره ما ندیدیم. حالا او یارو هم نباید اینقدر سخت بگیره. بالاخره تصادفه دیگه. مامان من دیدم نرنده کلا گذاشته بود سرش. مامان جان شما چی دیدی؟ دیدم نرنده کلا گذاشته بود سرش، بغل دستش هم کچل. کجا شما دیدی؟ بچه تمام مدت صندلی عقب داشت جاده رو نگاه میکرد. خانم این عکس نشانه بچه بده، شاید یه چیز دیده باشه. بیا دختر جون خوب نگاه کن. ببین. نه این تو ماشین نبود، نرنده کلا گذاشته بود سرش. بابا سینا تو این عکس مو داره، بچه برای همین نمیشناسه. اصلا سینا دوست نداشت کلا بذاره سرش. مانی کلا میذاش. یاد نیست همون موقع سینا کلش تراشیده بود میگفتش که اگه به خاطر من تراشیدی چرا کلا میذاری سرت؟ به مانی میگفت. من میرم پاسگاه. اونا حتما یه عکسی از صحنه تصادف دارن. دیگه خودتون میبری. من باهاتون تماس میگیرم. به سلام. دستم در نکنه. نمیخواه بری پاسگاه احمد آقا. برو خانه. برای چی؟ شما برو بهت بگم.
بچم شبا میشینه اینا رو نگاه میکنه گریه میکنه. خدا کی گرفته این فیلم رو؟ احمد جان اینا تو موبایل همه هن. بیا اینم کلا. اینم کلا کناره خدا بیامرز. خب این دختره پس داشت راست میگفت. آره دیگه. ای جان. ای خدا. ما اینا رو باید راضیشون کنیم یا شهادت بدن ها. آره ای مادر. سردو بزن. سردو بیا. آفرین. راحتی الان. عفا. ببین این همه چیاشو جمع کردی؟ آره کار داشتم. دکترش گفت بهتر خودش را بره. بذار فعلا تا خانه رو برانکارد ببریمش. بذار همه فکر کنن همه خوب نشده. برو دادگاه میگم. کم سیگار بکش. بخور سرد میشه. میگم بیروز تو تا حالا کس و کارت تو تصادف مردن؟ یادت نیست پسرمو میزنه به چشم جاده شیراز. آدم تا سر خودش نیاد نمیفهمه یعنی چی. میگم بیروز کاش مانی عین پسر سرطان میگرفت، از سرطان میمرد لاغر. خب یعنی چی که صبح بچت صحیح و سالم از خانه بره بیرون. وقتی میرفت بیرون من خواب بودم. کاش لااقل بیدار میبودم یه دل سیر نگاش میکردم. ندیدمش بروز، من ندیدمش. حالا چش هست این فهیمه؟ از مانی خوشش میامده. بروز نمیداده ها تو دل خودش. سینا هم خبر نداشت. یه چند ماهی هست بچم اینطوریه. از زیر زبان سینا کشیدم فهمیدم مانی یه دوست دختر پیدا کرده دانشگاه. فهیمه میدانسته. دختره هم تو دانشگاه دیده. فکره دیگه بچم. بالا نمیفهمم. من چرا از این چیزا خبردار نمیشم؟ بفرم. تماس گرفتی باشم؟ چند باری تماس گرفتم جواب نمیداد. حالا فردا دوباره بهشون زنگ میزنم. احمد اینا برای ما کاری نمیخوام بکنن. این مرده برای ما کاری نمیخواد بکنه. حالا بهش نگاه کن.
سلام علیکم. احوال شما خوبه؟ سلام، شکر. دو روزی بود تماس میگرفتم جواب نمیدادی، این یکم نگران شدم. وقتی جواب نمیدم یعنی زنگ نزن دیگه. ببین من به چه نه پاسگاه میارم نه دادگاه. اصلا کجا معلوم درستی باشه، یه وقت اشتباهی بشه. بعدم شهر کوچیکه، منم حوصله سر درد ندارم. عبدالله بهش بگو یکی رو. آقا یکی دیگه هم با ما رسید سر صحنه تصادف. یه چند باری دیدمش میدان گوسفندی. فکر کنم بهشش میگم فردوس خان. اونجا کار میکنه. دست درد نکنه. من وقتی رسیدم که هر دوشون پرس شده بودم بیرون. یکی یه دقیقه هم نداد که تمام کرد. پسرتونم همش ناله میکرد. اون وقت اونجا که افتاده بودم بیرون شما نمیتونستی متوجه شی که کی رانندگی میکرد، کی پشت فرمان بود؟ من هیچی ندیدم آقا. دست در نکنه. دستان کثیفه. آقا یه 10 دقیقه میتونی صبر کنی؟ یه چیزی دارم شاید به دردت بخوره. سلام بابا. پول میدی برم مغازه؟ برو بچه بازی کنی. برو. سر صحنه تصادف پیداش کردم. صفحش ترک کرد ولی کار میکنه. خواستم بفروشمش ولی دیگه منصرف شدم. این مال پسر من نی؟ حتما معلوم بنده خداست. براش نفروختی پس؟ راستش قیمت گرفتم بزخری میکردم. به درد سرش نمیارزید. چقدر میخریدم به درد سرش میارزید؟ خودت فکر میکنی چقدر میارزه؟ همه قدر دارم فقط.
من حسابی تو خجالت نمیکشی ها؟ خجالت نمیکشی؟ مگه زبان آدم صدت نمیشه؟ یه بار آمدی در خانم با احترام این خانمت را دادم خانم. حالا وقتی من نیستم میای در خانم که چی؟ با جانم حرف بزنی؟ ها؟ تلفن منو که داشتی؟ خجالت بکش. نشست گفتم نمیخوام بچم بیاد شهادت بده. خجالت بکش سرده بیار پایین اینجا مدرسه است. که معلمش ای باشه. برو بیرون خجالت بکش مرد حسابی. من چیکار کردم؟ چی درس شما کردم؟ بود نمیخوای کمکمون کنی. گفتم بیام به زنت بگم شما او بیاد راضی کنه. بی خود جدی مخاطب باشه حرف بزنی. برو بیرون. اگه مرد نیستی لاغر اداشانه درآور. نمیخوام سر برو بیرون. برام بسر من دو تا شهادت بده خلاص بشه. برو خجالت یه بار دیگه. فقط یه بار دیگه طرف خانم پیدا شه. به خدا قسم خودم خیلی. برو دیگه. برو بیرون. هم اونجایی؟ اونجا درس میدی مدرسه قبلی؟ نه والا مدرسه که عوض کردم الان با علی درس میدم. با علی بهتره بابا. آقا معلم انقدر بچهای دور زمانه رودار شدن اصلا نمیشه باهاشون رو در رو بشی. همیشه میگم یه معلمی مثل شما به درد میخوره که گوششانو بگیره بپیچونه. اینم روشن شد. میخوای کلاس چه برات عوض کنم؟ خیلی داغون شده. لازم نیست. چی شده بابا پوکیده؟ جونم عزیزم. جون تماس میگیرم باش. گفتم تماس میگیرم خلاص. این رمز میخواد؟ آره دیگه رمزش بزن میا بالا. میگم شهرام جان میتونی اینو برای ما بازش کنی؟ رمزش نداری؟ نه والا. بزن. بره به چاس. بله دیگه. باشه بذار ببینم چی میکنم. ببخشید خانم. سلام. سلام. من پدر سینا هستم، دوست مانی. خوب هستید؟ خیلی ممنون. راستش من کاری به رابطه شما و مانی ندارم، یعنی اصلا به من ارتباطی هم نداره. فقط یه سوالی داشتم، فکر کردم شما میتونی کمکم کنی. روز که بچه‌ها تصادف کردن
شما مثل که قبلش با هم دیگه رفته بودین یه باغی. قبل تصادف حتما شما رو رساندن یه جایی، درسته؟ چطور؟ ببینید من نمیخوام به کسی چیزی بگم، یعنی اصلا کاری به هیچی ندارم، فقط میخوام بدونم اون روز کی رانندگی میکرد، کی پشت فرمان نشسته بود. من نمیدانم. آخه مگه میشه ندانی؟ شما اون روز با هم بودین دیگه، بالاخره شما رو حتما رساندن یه جایی دیگه، دانشگاهی، خوابگاهی. ببینید من فقط همین یه سوال دارم، فقط میخوام بدونم اون روز کی راننده بود. من روز اونا میخواستم تو باغ شنا کنم، از زودتر از باغ آمدم بیرون، اصلا ندیدم کی رانندگی میکرد. ببخشید. سلام. چیه؟ چیه؟ جواب بده. ها؟ موبایل مانیه. دست شما چیکار میکنه؟ تو پسر منی؟ سیگار کشیدی، مواد مصرف کردی، دختر مردم رو برداشتیم بردیم باغ. تو پسر منی؟ جواب منو بده. دوست مانیه. میخواست باش ازدواج کن. آدم ایجو ازدواج میکنه؟ ها؟ نکنه شما هم یکی برای خودت داری میخوای ازدواج کنی اینجوری؟ یکی به خواهر شما اینجور رفتار کنه شما خوشت میاد؟ این عکس اون روزه. پس یه چیزایی هنوز یادت مانده. من فکر کردم به قول آقا شارخ مواد زده تمام مغزت تعطیل کرده. آره. مغزم تعطیل شده. مغزم تعطیل شده. از دست شما مغزم تعطیل شده. بزن. چرا نمیزنی؟ خستم کردی. خسته شدم. از دست این دو تا 4 ساعت خسته شدم. بابا یه آدم مرده. مانی مرده. دوست من مرده. تقصیر من بود. کاش لااقل خوابش رو میدیدم. احمد پاشو سینا رفته. پاشو احمد، پاشو ببین کجا رفته. در تو اتاقش نیست. پاشو. بچم دیشب تا دیر وقت بیدار بود. بابای بچه مریضه تازه مرخص شده. خیلی باهاش تو مخوت کردی احمد. پس می‌خواستی تشویقش کنم؟ نیدی عکساره؟ چی فکر می‌کردی من چی شد؟ فکر می‌کردیم خیر سر ما فرنگی هستیم، بچه‌هامون یه جور دیگه بزرگ میشن. میگم نکنه رفته سر مزار مانی. بمیرم براش. بچم چی میکشه. جرئت نمیکنه بره داخل.
چه کار میخواد بکنه؟ تخفیفش کامله، دیلش هم از روز اول تکبر، تحسنه اصلا حرف کنه. خب بعدش شما تایید میکنید؟ اصلا ببین نخواد سلام. پریسا نسوزه. پریسا گوشی داره هی زنگ میخوره. پری چیه درست کردی؟ همشو که سوزوندی. خوبه بهت گفتم. الوندی جان چرا؟ واقعا فکر کردی با تقاضای بازنشستگی معلم نمونه استان به همین سادگی ها موافقت میشه؟ 20 سال میشناسمه، تو عاشق درس دادنی. به همین خاطر بوده تو این سالا معلم نمونه استان بودی. دیگه وقتی کسی حواسش به پسر خودش نباشه چجور میتونه به چای مردم تربیت کنه؟ نمیدونم. راستش پول پاداش سنواتش لازم دارم. اینو محبت کنین دستور بدین برای ما انجامش بدن. سر در نمیارم. این 30 میلیون تومنه. تاریخش برای 6 ماه دیگه است. از پول سنوات بازنشستگیمه. نگرانم نباشه، اگه وقت وصول نشد خودم میشه برات پارش میکنم. فقط میخوام یه کاری برام انجام بدی. یه هفته دیگه دوشنبه تاریخ دادگاهی پسرمه. میخوام بیای اونجا برام شهادت بدی، بگی پسر من پشت فرمان نبوده. همین. خیالت راحت. میام. وایسی.
کشاورزی من ما دیمه مثلا جلو آب اینا کم داشتیم قبلا باران بگینه بود آب بود مثلا آب انگوری بادام این چیزهایی داشتیم یه باران دیگه اینا کم شد آب کم شد چشمه ها خوش شد سلام بابا. سلام دخترم. خوبی؟ خیلی ممنون. رسیدم بخیر. دانشگاه تعطیل شده؟ نه هیچ چند روز کلاس تشکیل نشد من اومدم. با کی اومدی؟ با مینیبوس. نهار خوردی؟ نه. بچه‌ها رو ببر تو غذا رو بخور. کیه؟ سلام. علیک سلام. میخوام زمین بخرم این دارو بر. تو روستا کسی نبود ازش بپرسم. دست شما دارم. اینجا زمین خوب زیاده، قیمت هم خوبه. سر خشکسالی چند ساله همه دارن میفروشن. برای چی میخوای زمین؟ برای زراعت نمیخوام. خودم یک باغچه‌ای بگیرم. سری بهش بزنم. خب چرا نمیری همت آباد که به شهر نزدیکه؟ باغچه خوبم فراغون. فکر کردم زمین رو برای کشاورزی میخوای. نه. اینجا ماندن برای ما هم فایده نداره. دخترم دانشگاه میره. مجبوریم بریم شهر. چشم امیدمان به این بچه هاست که درس بخونن دست ما رو هم بگیرن. یه مدت پیش پول ثبت نام دانشگاهشو دزدیدن. 2 نفر با موتور به زور کیفشو گرفتن. خودش هم زخمی شده. دستت درد نکنه. بفرما. این چند روز میخواستم بیام بهتون بگم همه چی رو این جرات نمیکرد. اون روز مانی هی گفت بریم با همش هی خودش اصرار کرد. گفت من 3 ماه دارم میرم نیستم، بیا آخرین بار با هم بریم. وقتی داشتیم برمیگشتیم به من گفت من بشینم پشت ماشین. من بهش گفتم نه، باز دوباره اصرار کرد. نتونستم بگم نه. بذار سره بپا جلوتو بپا. چه خبر اینجا؟
همه رو نقد کردی دیگه نه؟ بده به من. شهری دانشگاهتونه خانم. بده من. ببین من اینا رو برات میذارم نگه دارم سر فرصت مناسب. انقدر سینا بده به من. بده به من. ما همطوری که داشتیم رانندگی میکردیم سینا اصلا حالش خوب نبود. منم نپرسیدم چی شده. من پولا رو همینطوری شروع کردن پرپخش کردن. اول سینا این کار کرد، بعدش مانی. من ترسیده بودم اصلا نمیدونستم چیکار کنم. هی میخواستم پولا رو جمع کنم، هی بهشون گفتم نکنید این کار رو، گوش نکردن. صدای ماشین رو شنیدم، داشت نزدیک میشد. ترسیده بودم، نمیدانستم چی باید بکنم. نمیخواستم اونجا باشم. آمبولانسه که دیدم آمد فکر کردم مانی زنده میمانه. توی این مدت میترسیدم سینا همه چیزو بگه. این بفهمم من بیچاره میشم، از دانشگاه اخراجم میکنن. برای خودم خیلی مهم نیست، ولی بابامو که دیدیم سلام.
میشه.